با این آموزشی که امروز میخوام توی مدرسه بهت بدم دیگه نگران گوش پاک کنها، پدهای آرایشی، گیره های سر و خنزر پنزرها نباش، چون قراره که بعد از بافتن این سبدها همه وسایلات نظم بگیره و میتونی توی رنگ های مختلف این سبدهای خیلی خوشگل رو ببافی. حتی برای هدیه دادن هم به نظر من بسیار عالی هستش. بافتش خیلی زود تموم میشه، خیلی آسونه. حتما ویدیو رو یه مرتبه تا آخر ببین. سایز بندی نوارها رو کامل بهت توی ویدیو گفتم و خیلی میپرسین که این نوارها رو از کجا میشه تهیه کرد. توی دیسکریپشن آدرس سایتمون رو نوشتم، baharascari.com. شما میتونید نوارها، درفش، چسب چوب و چیزهایی که برای بافت ساکورا بافی نیاز دارید رو از سایتمون به راحتی تهیه کنید. همیشه سعی کن توی این کانال دیسکریپشن یا اون متنی که پایین ویدیو مینویسم بخونید، چون اطلاعات خیلی مهمی رو همیشه اونجا برات میذارم، مثل وزن سبدها و همه نکاتی که باید یاد بگیری. بریم که آموزش این زیباجان ها رو با هم شروع کنیم. خب دوستان نازنینم، برای شروع بافت من 3 تا نوار 11 ردیفه 36 سانتی دارم و 2 تا نوار 11 ردیفه 8 سانتی برای قسمت کف استفاده می کنم. خب قبل از این هر چیزی چسب اینجا میزنید بچه. این نکاتی که توی ویدیو اول گفتم برای آماده سازی نوارها، برش نوارها و همه این نکات رو حتما چند مرتبه نگاه کنید. خب نوار شماره 1 رو میچسبونم، نوار شماره 2 رو هم اینجا قرار میدم. خب نوار شماره 1 هم از وسط با مداد مشخص کردم که راحت باشه. نوار شماره 2 و در نهایت نوار شماره 1 رو اینجا میذارم به این صورت. ببینید این کف کارمون هست، چون که این خیلی کوچولو موچولوه، کف کار همینقدر هستش. خب برای بافت عمودی 4 تا نوار 6 ردیفه 36 سانتی برمیداریم به اضافه یه دونه نوار 11 ردیفه 36 سانتی. خب برای قسمت های کنار 2 تا از نوارها رو وسطش رو مشخص میکنید و اینجا میچسبونینشون به این صورت. چسب رو به این قسمت میزنید به این صورت و این طرف. خب و حالا این نوارها رو اینجوری وسط قرار میدین. این نوار وسط این نوار رو میچسبونید و سعی کنید که لب به لب کار و صاف چسبیده بشه. خب و اضافه چسب رو با دستمالتون پاک کنید. و حالا نوبت این نوار هستش که این رو هم اینجا میچسبونم به این صورت. اضافه چسب رو هم پاک کنید. خب حالا 2 تا جسم سنگین بذارید که یه مقدار چسبش به خوردش بره و بگیره چسبش. خب حالا این سنگا رو بر می دارم و این چسب رو هم باز می. حالا این 2 تا نوار 6 ردیفی دیگر رو میام بافت میزنم. خب به این صورت 2 تا رو روی هم میذارم و بافت زیر و رو انجام میدم. اول از زیر نوار اول روی نوار دوم، زیر نوار سوم روی نوار چهارم و زیر نوار پنجم این 2 تا رو عبور میدم و یکی از این نوارها میاد سمت چپ و نوار دیگه میره سمت راست قرار میگیره که فضا برای این نوار بزرگه که 11 ردیفه هست باز بشه. خب این نوار رو اینجا از زیر این رو وارد کرده بودم، حالا میام از رو اینو وارد میکنم. ببینید اولیش رو، زیر، خب رو، زیر و این هم رو به این صورت و اینها رو باید مرتب کنم. اینها رو صاف و مرتب میکنم. این فاصله ها رو هم حتما صاف کنیم. خب به این صورت ما اینها رو مرتب کردیم. حالا این رو برمیگردونم
و این طرفش رو میام و یه نوار 6 ردیفه اینجا خب به اندازه این قسمت میذارم، برشش میدم. شما میتونید این رو ساند بزنین. خب من اینطوری اینو برش میدم. خب به این صورت ببینید اینو اینجا میچسبونم و نباید از این طرف اون طرف بیرون بزنه، چون که موقعی که میخوایم کارو جمع بکنیم و دیواره رو تشکیل بدیم یک کمی ناجور میشه. حتما سایزش رو دقیق بزن. خب به این صورت اوکی. و یه دونه دیگه هم باید این طرف بچسبونید برای اینکه این قسمت رو بپوشونه. خب حالا این رو من چسب میزنم به این صورت. خب و اینجا میذارمش به این صورت. به این شکل. خب این یکی دیگر رو هم اینجا میچسبونم و یه تیکه سنگ میذارم که بچسبه و محکم بشه. خب سنگا رو بر میداریم و الان باید این نوارها رو خم کنیم. ببینید دوستان نازنینم، این نوارها که میخواد خم بشه باید به طرف بالا خم بشه و این قسمت هایی که این نوارها رو چسبوندیم باید داخل سبدمون قرار بگیره. خب من از این خطکش استفاده میکنم که راحت تر بتونم این نوارها رو به طرف بالا هدایت بکنم به این صورت. خب 4 طرفش رو باید این کار رو انجام بدید به این ترتیب. سعی کنید که نوارهاتون صاف باشه و کج و کوله نباشه. خیلی نکته مهمیه. خب به این ترتیب تمام نوارها رو ما باید به طرف بالا هدایت کنیم. به این صورت. خب حالا باید بافت دیواره رو انجام بدیم. همونطور که قبلا بهتون گفتم برای بافت دیواره اول یه دونه نوار بر میدارید، دور تا دور رو باف میزنید. سایزش که دقیق شد نوارهای دیگر رو بر اساس اون تنظیم میکنید. من برای این سایزی که در آوردم نوارها 35 سانتی اوکی هست. خب پس شما قبل از اینکه نوارها رو برش بزنید خب حتما این کار رو انجام بدید. نواری که من دارم 11 ردیف است. پس برای بافت دیواره برای قسمت بافت 6 تا نوار 11 ردیفه 35 سانتی برمیدارم و برای لبه هم 2 تا نوار لازم دارم که در انتها اون رو هم بهتون میگم. خب من الان میام گیره ها رو میارم. حتما تو این مرحله گیره جلو دستتون باشه. خب من شروع میکنم رج اول رو بافت میزنم. ببینید از قسمت عرض شروع میکنم. خب به این صورت من بافت رو انجام میدم که میام این نوار رو زیر نوار وسط میذارم و گیره میزنم به این ترتیب. بعد نوار دوم، بعد خمش میکنم زیر این نوار. ببینید بچه ها توی این بافت این 2 تا نوار کنار هم میفته، پس خیلی اینها رو صاف و مرتب در بیارین چون در نهایت تو زیبایی کارتون بسیار موثره. پس ما داریم بافت زیر و رو رو انجام میدیم و سعی میکنیم که طوری بافت بزنیم که نوارمون شلوول نباشه. نه خیلی بکشید که کارتون جمع بشه و نه خیلی شلوول بافت بزنید. ببینید و تعداد گیره هاتون یکی در میون تقریبا گیره بزنید که راحت تر بتونید بافتتون رو کنترل بکنید. خب الان ببینید
زیر رو زیر رو زیر. خب اینجا هم گیره بزنم. خب کارو برمیگردونم، اینجا زیر بوده، اینجا میاد رو، بعد میره زیر این قرار میگیره، بعد روی این نوار، زیر این نوار. ببینید رج اول یک کمی کنترلش سخته، ولی بعد رج بعدی خیلی راحت تر میشه بافتتون از رج بعد. خب اینجا بافتمون رو به این صورت ادامه میدیم. ببینید الان زیر رو زیر رو زیر این نوار قرار میگیره. خب چون یکم نوارمون ضخیم هست، رج اولش یک کمی باید حتما صبر و حوصله داشته باشید. خب زیر روی این نوار. خب ببینید ما ابتدای رجمون اینجا بود دیگه، درسته؟ زیر بود، این میاد روی این نوار و بعد زیر این قرار میگیره و باید بچسبونیمش که اینطوری تا اینجا چسبیده بشه. ببینید من این نوار رو بچسبونم، تقریبا اینجا میفته، یک کوچولو این اضافه داره، اینو کات میکنم حدود نیم سانتش رو و این رو ببینید از روی این رد میشه و میاد زیر این نوار ابتدای رج قرار میگیره اینطوری و این دوتا باید به هم چسبیده بشه. خب من فعلا این رو اینجا گیره میزنم، رهاش میکنم و رج اول رو مجدد تست میگیرم. پس رج اول شما همیشه تست بگیرید به خاطر اینکه این قسمت کمترین فاصله رو داشته باشه. ببینید الان اینجا این فضا رو شما باید ببینید که اگر گشاد بافتید، خب حتما این رو درست باف بزنید، یه تست بگیرید. خب اگر احساس کردید بزرگ هست، این گیره ها رو بردارم که بتونم هل بدم این نوار رو به این سمت. باید بچه ها نوارهاتون طوری باشه که سر و تهش دیده نشه. خب این خیلی نکته مهمی هست. به این صورت من الان اینو اینجا گذاشتم، این دوتا رو هم میچسبونم به این صورت و باید از این طرف اینجوری نشه ها، قشنگ روی هم قرار بگیره و چسب بزنه. من این رو میچسبونم. خب به این ترتیب و گیره میزنم. به این صورت و بهش فرصت میدم که خشک بشه به این ترتیب. و بعد میریم برای بافت رج 2. برای بافت رج 2 باید دقت کنیم که ببینید رج 1 اینجا زیر این شروع شد دیگه، درسته؟ برای رج 2 از اینجا شروع میکنیم. رج های فرد تکرار رج 1 و رج های زوج تکرار رج 2 خواهند بود. پس دو رج که من بهتون آموزش بدم، البته این بافت زیر و رو اگر آموزش های قبلی رو دیده باشید به راحتی میتونید الان انجام بدید. خب ببینید من میام این نوار رو میذارم زیر اولین نوار توی قسمت عرض به این صورت و اینها رو شروع میکنم به بافت زیر و رو به این ترتیب. فقط دقت کنید نوارهاتون صاف، اینجوری کج و کوله نشید. تا جایی که میتونید این نوار رو صاف سر جای خودش قرار بدید و بافت بزنید. الان زیر رو زیر رو بافت زدیم، بعد این نواری که توی گوشه هست رو میارم سر جای خودش میذارم و بافت رو انجام میدم و هر رج برعکس رج قبل میشه دیگه. خب پس شما هر رج فرد رو تکرار رج 1 بافت بزنید و هر رج زوج رو تکرار رج 2. این اصول رو یاد بگیرید برای تمام بافت های زیر و رو
به راحتی و بدون مشکل میتونید این بافت رو تکرار کنید. ببینید الان داره از رج 2 بافتمون راحت تر میشه. دلیلش اینه که دیگه اینها کامل به هم قفل میشه و هیچ نوار رها شده ای نداریم. خب ببینید این الان رهاست، ولی توی این رج این کامل قفل میشه توی بافتمون. برای همینه که این سبد ها چون در هم تنیده میشن بسیار محکم هستن و کاربردی. همین یه ذره سبد کلی چیز میتونید توش بذارید. بسیار کاربردیه برای گل سر، لوازم نوشت افزار، گیره، همه اینها مناسب هستش و بسیار خوشگل و کیوته. برای هدیه دادن خیلی خوبه. مثلا یه هدیه کوچولو دارید میخواین بذارین، میتونین تو این بذارین، بعد یک تزیین خوشگل با یه روبانی چیزی و هدیه‌تون رو به عزیزتون تقدیم کنید. خب حالا بچه‌ها دارم میرسم به انتهای رج و الان ببینید اینو که رو بافتم باید بره زیر این. خب دقیقاً اینجا که این نوار هست باید بره زیر نواری که این ابتدا هست. اینجوری ببینید باید بره اینجا و این دوتا به هم چسب بخوره. ببینید این دوتا باید به هم چسب بخوره. این بافت همونطوری که گفتم یکی از آسان ترین بافت ها توی ساکورا بافی هست و قبلا هم خیلی آموزشش رو داشتیم، پس دیگه خیلی تکرارش نمی کنم که اذیت نشین، حوصلتون سر نره از تکرار زیاد. پس رج بعدی که رج سوم هست رو مثل رج اول باف میزنه که اولش رو بهتون میگم و بعد 4 رج رو کلا خودتون ببافید. خب ببینید بچه ها این رج سوم تکرار رج اولی، یعنی از نوار وسط میان اینو میذارید و بافت زیر و روش رو انجام میدید و دقت کنید وقتی گیره میزنید این نوار از قسمت پایین نزنه بیرون. این خیلی نکته مهمه. خب حالا باید برم رج 3 رو باف بزنم. رج 3 4 5 6 رو میبافم، بعد با هم این کار رو کور میکنیم. خب دوستای نازنینم ببینیم بافتم به چه صورت شد. این قسمت ها که نوارها خیلی مثل این خیلی به این طرف هدایت شده به خاطر اینکه گیره میزدم، نوارم رو سعی میکنم که اینها رو سر جای خودش قرار بدم و بعد کورشون کنم. خب برای کور کردن نوارهایی که زیر این نوار بالایی قرار دارن به طرف بیرون کور میشن و نوارهایی که روی نوار بالایی قرار دارن به داخل کور میشن اینجوری. خب و یه نکته خیلی مهم این هستش که چون ما میخوایم کارمون دهانش گرد باشه این رو از اینجا تا نمی کنیم، ولی اگر بخوایم این سبد مربع بشه توی همین مرحله بعد از اینکه کور کردن رو انجام دادید باید این نوارها رو اینجا صاف کنار هم قرار بدیم و اینها رو تا بکنید و از هر 4 طرف به صورت مربع تبدیلش بکنید، ولی من این کار رو نمی کنم چون میخوام حالت گرد داشته باشه. خب برای اینکه نوارها رو کور کنیم ما قبلا کور کردن رو داشتیم. ببینید نوارهایی که میخوایم کور کنیم باید بره زیر این نوارها، برای همین سعی میکنیم که اول سر جای خودش ثابتش کنیم و بعد خمش کنیم. من میخوام این نوار تا زیر این نوار ببینید تا اینجا اوکی هست، میام و این رو اینجا برش میدم و بعد با درفشم فضاش رو باز میکنم و این رو هدایت میکنم به زیر این نوار و سر جای خودش صاف نگهش میدارم. ببینید بچه ها چون یکم این حالت گرد داره این دوتا نوار شاید یه ذره خیلی چفت هم قرار نگیره و زاویه بگیره، ولی اشکالی ایجاد نمیکنه توی شکل نهایی کار. ببینید من الان این نوار بلند رو باید خم کنم به طرف بیرون. خب به خاطر اینکه این نوار روش قرار گرفته، اگه به داخل خم کنم این اصلا اینجا باز میمونه. خب پس اینجوری باید خمش کنم و برشش بزنم و این قسمت اینجوری هلش بدم. یه دونم از این نوارهای داخل با هم کور میکنیم. این هم به همین صورت. ببینید اول جاش رو مشخص میکنید. حالا من این کوچولو هم هست میخوام شما هم ببینید. اول جایی که باید این نوار کور بشه رو مشخص میکنم، بعد هلش میدم
زیر این نوار، ببینید این نوار رو با درفش فضاشو باز میکنم و هلش میدم زیر این نوار به این ترتیب و دور تا دور تمام این نوارها رو کور میکنم. فقط دقت کنید که این نوارها تا جایی که میتونین روی هم قرارشون بدین و دیده نشن. خب من این نوارها رو دونه دونه کور میکنم و بعد دو تا قسمت آخر رو بهتون میگم که چه کار کنیم. خب ببینید من یک نوار 11 ردیفه 32 سانتی برمیدارم و یه دونه نوار 11 ردیفه دیگه هم دارم که احتمالاً بشه 31 سانت. خب اول برای قسمت دور بیرونی باید این نوار رو بچسبونم و برای اینکه لبه کار این شکلی در بیاد از این نوارهای، ببینید از این نوارهای کتان گیپوری توی سایز کوچولو دارم که به لبه این نوار با چسب چوب میچسبونم. خب ببینید یه ذره چسب میزنم. دوستان نازنین خیلی سوال میپرسید که این نوارهای ساکورا پشت و رو داره یا نه. این نوارها پشت و رو نداره، شما از هر طرفش که دلتون بخواد میتونید استفاده بکنید. این نکته رو خواستم تو ویدیوها بهتون بگم و لطفا بچه‌ها برای اینکه این ویدیوها بیشتر دیده بشه و این هنر بیشتر شناخته بشه حتما این ویدیوها رو برای دوستانتون هم بفرستید. ازتون خواهش میکنم وقتی توی این مدرسه یا هر کانال یوتیوبی که تماشا میکنید و از آموزش ها استفاده میکنید تبلیغی پخش شد تبلیغش رو ببینید، چون که خیلی توی رشد کانال تاثیر داره. خب من این نوار رو میچسبونم این لبه و سعی میکنم که نوار رو صاف بچسبونم. خیلی هم نیاز نیست نوار رو بکشید، ببینید خیلی آروم و توی یک ردیف این رو میچسبونید. پس حتما حمایت هاتون تاثیرگذار هست توی ادامه آموزش ها. این آموزش ها رو واقعا با عشق براتون انجام میدم. پس این نکاتی که گفتم رو حتما مد نظر داشته باشید. خب ببینید من احساس میکنم اگر یه ذره این نوار بیاد پایین تر قشنگتر میشه و یه کوچولو این رو به پایین هدایت میکنم که این قسمت بافت بالاش هم بیفته، نه خیلی زیاد، یه ذره. خب به این صورت این نوار الان به این شکل قرار میگیره. خب توی این مرحله حتما دم دستتون گیره داشته باشید. خب من میام از این قسمت این نوار رو میخوام لبه کار بچسبونم. ببینید چقدر خوشگل میشه. این نوار رو شروع میکنم به چسبوندن به این ترتیب. خب از این گوشه شروع میکنم به چسبوندن و گیره میزنم. ببینید به این ترتیب خیلی صاف و مرتب چسب بزنید و دور تا دور رو گیره بزنید به این صورت. ببینید تا جایی که چسب زدید گیره بزنید. گیره ها رو طوری بزنید که کامل روی این بخش رو بگیره و همه بخش ها بچسبه محکم. خب از اینجا مجدد باید چسب بزنم. خب ببینید این قسمت یک کوچولو اضافه میاد و این قسمت رو باید کات کنم به این صورت. من این لبه رو
لیبل میزنم و با پانچی که برای گیوه و اینها سوراخ میکنم، چون نوارها رو میتونید با اون دستگاه پانچ سوراخ کنید و بعد لیبلتون رو بزنید، یا اینکه میتونید بدوزید لیبلتون رو، یه سوراخ کوچیک توش ایجاد کنید که بتونه سوزنتون عبور کنه و اینکه کارتون تمیزتر و شکیلتر بشه. شما الان اینو ببینید، بذارین این قشنگتره. ببینید من اینجوری اینو، البته برای اینکه از دستگاه پرس استفاده کنید بهتره که سبدتون بزرگتر باشه که راحت وارد دستگاه پرس بشه، ولی میتونید از سنبه و اینها هم استفاده کنید که اینها رو مرتب‌تر یا با چکش بچسبونید. خب ببینید این الان اینجا کامل چسبید. خب این الان این سبد خوشگل ماست. حالا یه نوار 11 ردیفه دیگه باید از داخل بچسبونیم. اول من این نوار رو چسب میزنم، فکر کنم این نوار بلند باشه برای داخلش، فکر کنم 31 سانت کافی باشه. البته این نوار من بلندتر هست از 31 سانت. خب ببینید قشنگ آغشته به چسب میکنم و حالا شروع میکنم به چسبوندن. گیره ها رو بر می دارم و از همون طرفی که ما ببینید از همین جا باید شروع کنیم به چسبوندن، به خاطر اینکه اگر لیبل بزنیم روی دوتاش کاور بشه و لبه کار یه لبه کار تمیز و مرتبی بشه. خب من از همین جا این رو میذارم داخل و شروع میکنم به چسبوندن. یه ذره‌ای اول سخت، بعد دیگه قشنگ سر جای خودش که فیکس بشه میتونید هدایتش کنید به قسمت داخل. دوستان نازنینم حتما پیج های اینستاگرامم رو دنبال کنید، اونجا اطلاعات خیلی کاملی در رابطه با ساکورا بافی و هنرهای دیگه دارم. یه دونه کانال دیگه هم دارم، کانال یوتیوب، که دوستانی که به کیف بافی علاقه‌مند هستن میتونن لینکش رو از توی دیسکریپشن بردارن. آدرس پیج ها هم توی دیسکریپشن هست، یعنی متنی که پایین ویدیوها نوشته میشه. پس اگر شما بخواید پیج ها رو دنبال بکنید، سایت رو خرید بکنید، همه این اطلاعات توی متنی که زیر ویدیو هست نوشته شده. پس با دقت اون متن رو بخونید و همیشه اطلاعات بیشتر در رابطه با وزن این سبدها و همه نکات رو توی دیسکریپشن براتون می نویسم. دیسکریپشن همون کپشنی هستش که توی اینستاگرام داریم، اما توی یوتیوبش میگن دیسکریپشن. اینا رو توضیح میدم چون خیلی ها میپرسید، گفتم که دوستانی که اطلاع ندارن در جریان قرار بگیرن. خب اینم از آموزش این سبد خیلی خوشگلمون که چقدر دوستش دارم، چقدر زیبا شد. من اینکه خوش شد گیرهاشو بر میدارم، لیبلش رو میزنم و کامل قابل استفاده است. نظرتون رو حتما برام کامنت کنید. این سبدهای خوشگل رو ببینید، حالا این پره، این سبدها رو امیدوارم که دوست داشته باشید و همه رنگ ها توی سایت هم موجود هست که میتونید به راحتی تهیه کنید. رنگ سبز، آبی تیفانی و صورتیشو. خیلی دوستتون دارم. لایک یادتون نره.